در آفساید این دفعه میپردازیم به یکی از چالش‌های بزرگ نظام. باید بگویم که مسئله زن در جامعه امروز یکی از چالش‌های بزرگی است که نظام ما با اون مواجهه. حالا این مسئله زن که امروز چالشش اینقدر بزرگ شده، دیروز یعنی اون اول انقلاب اصلا اینقدر بزرگ نبود. آخه اون موقع خود امامشون بود که در بین آخوندهای اون زمان یک فمینیست عمامه به سر محسوب میشد، اینقدر که به نقش زنان توجه میکرد و اهمیت میداد. امام به نقش زنان در این انقلاب خیلی توجه دارن، خیلی مهم میدونن نقش زنان رو. امام یک کارهایی در پاریس کردن که البته به هیچ وجه خلاف شرع نیست، ولی کاملا خلاف عرف مرجعیته. بله؟ امام تو پاریس چه غلطی کردن؟ امام در یه جلسه بنشینه، دانشجویان مرد یک طرف، دانشجویان زن یک طرف و خانم‌هایی با حجاب اسلامی که در اروپا داشتن بیان تا فاصله نیم متری امام خانم‌های جوان بنشینن. گفتن این برای شما ممکنه یه چیز عادی باشه، ولی برای ما که اون فضای حوزوی رو میشناسیم یک سنت شکنی بزرگه. اتفاقا ما رفتیم جستجو کردیم و دیدیم که امامشون این سنت شکنی رو حتی بعد از اومدن به ایران هم ادامه داده و واقعا تو برخی از تصاویر فاصلش با خانم‌ها 50-60 سانت بیشتر نیست. مثل این تصویری که الان ملاحظه می‌کنید که اگر از زیر نعلین امام حساب کنیم تا بلندترین خانومی که اونجا ایستاده راحت 50 تا 55 سانت میشه. بله، امام اون زمان مشکل برابری زن و مرد رو با حفظ فاصله مساوی از زنان و مردان حل کرده بود. اساساً برابری زن و مرد شعاریه که هر کس که توی این دنیا میخواد بگه منم یک آدم متمدن هستم این شعار رو حداقل میده. دیگه تو قرن 21 فقط یک احمقی که هنوز به لحاظ فکری در قرون وسطا جا مونده باشه میتونه با این شعار مخالفت کنه. اینا به نظر من قدم اولی بود که برداشتن. اینا اگر رو بهشون بدیم، اگر ما مقاومت نکنیم، اگر ملت و دولت و همه در مقابل نایستن، اینا بعد فرداست میگن باید حقوق زن و مردم باید با هم مساویش کنید. بله، در نظام ولایت 1:1 نباید مساوی باشه، چون اگر 1:1 مساوی بشه دیگه سنگ روی سنگ بند نمیشه. به طور خاص اگه قرار باشه که زنی تکی آواز بخونه، اون وقت دیگه به معنای واقعی کلمه زلزله ایجاد میشه. اما در حالی که حال و هوای غمنامه محتشم گرد اندوه بر قلب مخاطبان اپرا نشانده بود، تکخوانی بازیگر نقش همسر شمر فضا را تغییر داد و تعجب همگان را برانگیخت. بلند شدن سر و صدا از ارکستر سمفونیک عاشورا. دیروز از ارکستر سمفونیک عاشورا تصاویر در فضای مجازی منتشر شد که نشون میداد یک خواننده زن در اون تکخوانی کرده. حالا این تصویر ترسناکی که تو فضای مجازی منتشر شد و تیویریش هنوز هم از پخش اون میترسه و تصویرش رو تار میکنه، صداش رو قطع میکنه، اتفاقی است که تو سالن اپرای خودشون رخ داده. حالا همین تصویر کوتاه چنان ولوله‌ای توی رژیم راه انداخت که بیا و ببین. اول تمام کسانی که ربطی به این ماجرا داشتن یا نداشتن همه ردیف شدن تا بیان یک جوری این قضیه رو تکذیب کنه که اصلا چنین چیزی نبوده. خبری که بعضی از سایت اومده و بعضی از رسانه‌ها هم با من بهش دادن اساساً خبر مجهول و تحریف شده است. این برنامه جمع‌خوانی است. گروه پر هستن شکل از خانم‌ها و آقایون. این خانم‌ها تک‌خوانی نمی‌کنن. این قضیه اصلا قضیه درست نبوده، قضیه فقط استعدا بوده. بعد که همین فیلمه بالاخره فیلمش هست دیگه خیلی وایرال شد و دیگه نمیشد کتمانش کرد، رفتن تو فاز ماستمالی.
کار ما تکخوانی زن نداره. این در واقع ساوند چک بوده، تست صدا بوده. طبیعی بوده به خواننده خانم گفتیم یه خود بالاتر بخون که تست رو بگیریم، آقای خود پایینتر بخون تا بخونه بالانس بکنیم. یک کسی اون زیر، یه آقای اون زیر، آقای با این خانم همراهی میکنن. ماسمالیزیشن داریم میکنیم به مسائلو. البته در جریان همین ماسمالیزیشن بعضی تصفیه حساب‌های باندی هم صورت گرفت و عذر بعضی‌ها رو از جمله مسئول حراست معاونت هنریشون رو خواستن. حالا ظاهراً خیلی وقت بود می‌خواستن کنارش بذارن و منتظر چنین بهانه‌ای بودن که این کارو انجام بدن. سوء تفاهم شده. سخنگوی وزارت ارشاد گفت تغییر مسئول حراست معاونت هنری این وزارتخونه به اپرای عاشورا ربطی نداره و این تصمیم از قبل گرفته شده بود. در نهایت هم که آشش دیگه خیلی شور شد و بازار شایعاتش داغ شد، گفتنم اگر بوده یه غفلتی بوده، یه لحظه کوچولو بوده دیگه، شما هم چشمتون رو ببندین و اینقدر کشش ندید. اگر در یک جایی هم یک غفلتی شده بر اساس برداشت‌های خاصی، این نباید این به صورت گسترده بیان بشه. میگه گسترده بیان نشه، ولی آخه مشکل اینه که یک لحظه غفلت هم تو نظام پذیرفته نیست. اما فراموش نکنیم این غفلت‌ها حتی اگر یک لحظه هم باشد پذیرفتنی نیست. حالا سوالی که ایجاد میشه اینه که این همه جنجال به خاطر چی بود؟ به خاطر تک‌خونی یک زن؟ یعنی واقعا تک‌خونی یک زن اینقدر نظام رو میلرزونه؟ حالا اگر تک‌خونی اینه، اگر یه زن نوحه بخونه چی میشه؟ این جواب این سوال کجا داده شده؟ زیباترین جایی هم که به نظرم توصیف شده همین کتابی است که عرض کردم، هنر از دیدگاه مقام معظم رهبری. خیلی جامع و جالب اونجا نکات نقضی رو داشتن. خب حالا اگر خدایی نکرده مجبور بشیم از پشت عینک عظما به پدیده‌ای مثل هنر نگاه کنیم، اون وقت چی می‌بینیم؟ اپرای عاشورا بیان اون وقت بخوان تکخوانی رو بیارن، ولو در صحنه من نمیدونم علنی بوده، تمرین بوده، اصل این حرکت اگر تضمینی شده، حمایتی شده، جای سواله و ما نخواهیم گذشت. فلذا مثلا یه شعری حتی برای سیدالشهدا علیه السلام یه خانم بیاد بخونه، محرم قطعیه. یعنی تو دین آخوندی حرامن. حالا برمیگردیم به سوال قبلی، نوحه خونی زنان در نظام ولایت چه حکمی داره؟ یک حرکتی رو کردن این منافقین کوردل، سیلیش هم خوردن همین روزها. یه خانومی وایساد ذکر امام حسین رو خوند و مردها وایسادن پاش سینه زدن. سیلی که خوردن اخیراً مال همینه. این به نظرم داره از بیرون مرزها هدایت میشه. میگم خفه رمالای حجت الفصیل خفه. یعنی اگر در هر معادله‌ای توی نظام یک میتونست نزدیک به یک باشه، دیگه در زمینه نوحه خونی این دو مطلقاً نمیتونن به هم نزدیک بشن، چون این خطری برای موجودیت نظام و بنیادهای ولایت فقیه محسوب میشه. خبرگزاری سپاه موسوم به فارس این روزها ویدیویی در فضای مجازی دست به دست میشود که در آن یک خانم منافق در حال نوحه خوانی برای گروهک منافقین است. جمعیتی که به سبک سوگواری‌های مرسوم این روزها با نوای نوحه خوان زن سینه میزنند. اندکی تأمل در ماهیت این گونه عزاداری نشان می‌دهد که بر اساس برداشت اعتقادی خود از دین اسلام در بسیاری از موارد با تفسیر برأی مسائل و آموزه‌های اسلامی را می‌پیمایند که یقیناً سرنوشتی جز انحراف از خط مستقیم اسلام ندارند. راه صدق و فدا تو نشانم دادی. توجه میکنید که تمام قضیه توی همون عبارت دست به دست میشوده. یعنی قلب مشکل اینجاست که همین صحنه‌ای که الان ملاحظه کردید، آقا دست به دست میشود. خب وقتی دست به دست میشود بعدش چی میشود؟ داریم میبینیم متاسفانه. البته من تو شبکه‌های مجازی خواهشم اینه اینا رو باز رو نشر ندیم، ولی این متاسفانه موجود شده که امسال بین دسته‌های عزاداری حضرت سیدالشهدا دختران با حجاب آنچنانی اومدن بین دسته‌های عزاداری ابی عبدالله الحسین یا طبل زدن یا زنجیر زدن. اینا همون نیست که داره هدایت میشه. در پایان برای ما فقط یک سوال باقی میمونه و اون همین که بالاخره ما کدوم رو باور کنیم؟
نظام ولایت در زیر زمین شهر موشکی داره، روی زمینش سیرک بسیجی داره، هر تهدیدی رو در هوا، زمین، دریا، مریخ با اقتدار پاسخ میده، یا اینکه با نوحه خوانی و تکخونی زنان از درون فرو میریزه؟ پاسخ این سوال نزد خودتونه. خدا یار و نگهدارتون.